So we begin this session at the end of Ruth's first day in Boaz's fields. پس این جلسه جدید رو با آخرین ساعات اولین روز کار روت در مزرعه بوعز شروع می‌کنیم. So let's look at chapter 2 verse 17. پس به باب 2 آیه 17 نگاه کنیم. پس روت تا شامگاه در کشتزار خوشه‌چینی کرد و آنچه را برچیده بود کوبید که در حدود 1 ایفه جو بود. So we're not exactly sure how much barley that is, but we think it may be as much as 50 kilos. مطمئن نیستیم که چه میزان جو هست در واحدی که اینجا استفاده میشه، اما چیزی بیش از 50 کیلو جو. That's a lot of barley. Ruth must be a very strong woman to bring that back. جوی فراوانی هست و روت میبایست که زن خیلی قوی بوده باشه که بتونه این جوها رو تا خونه ببره. And then let's look at verses 18 and 19. آیات 18 و 19 اینطور میگه: پس آن را برگرفته به شهر درآمد و مادر شوهرش آنچه را برچیده بود دید و روت آنچه را که پس از سیر شدنش باقی مانده بود بیرون آورده به وی داد. مادر شوهرش از او پرسید: امروز کجا خوشه‌چینی کردی؟ کجا کار کردی؟ مبارک باد آنکه به تو توجه کرده است. پس روت به مادر شوهرش گفت: نزد چه کسی کار کرده است؟ و افزود: نام مردی که امروز نزد او کار کردم بوعز است. So it's not just the food that she received from the field, it's also the food from lunch that she returns. And Naomi is completely surprised. پس نه فقط این جویی رو که روت به همراه خودش آورده، بلکه باقی مونده غذای اون وعده ناهار رو هم همراه خودش داره و نعومی از دیدن این میزان خوراک به شدت شگفت زده هست. Where did you get all of this food? She says. میگه همه این غذاها رو از کجا آوردی؟ Some guy named Boaz. یه آقایی که اسمش بوعز بود. Now, if this was a movie, the camera would take a very close-up face shot of Naomi, and her eyes would get really big, and the music in the background would go da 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 da. What a surprise! پس اگر یه فیلم سینمایی اینجا تهیه میشد، این از اون لحظه هایی هست که دوربین باید روی صورت نعومی زوم میکرد و چشمای درشت شده نعومی از تعجب و یک موسیقی در پس زمینه که هیجان حاکی از این اتفاق رو نشون میداد. So let's read verses 20 through let's just go ahead and finish the end of the chapter. از آیه 20 باب 2 تا انتهای باب 2 رو میخونم. نعومی به عروسش گفت: مبارک باد او از جانب خداوندی که محبت خود را نسبت به زندگان و مردگان ترک نکرده است. نیز گفت: آن مرد خویشاوند نزدیک و از ولیهای ماست. روت موآبی گفت: او همچنین مرا گفت: با خادمان من بمان تا زمانی که تمام محصول را درو کنند. پس نعومی به عروسش روت گفت: دخترم، خوب است با کنیزان او بیرون روی، مبادا در کشتزار دیگر گزندی به تو برسد. بدین گونه روت تا پایان درو جو و گندم با کنیزان بوعز ماند تا خوشه‌چینی کند و با مادر شوهرش زندگی میکرد. So now we discover as the reader with Ruth that Boaz is now a part of her story. پس حالا ما به عنوان کسانی که کتاب روت رو مطالعه می‌کنیم متوجه میشیم که دیگه بوعز تبدیل به شخصیتی دائمی و همیشگی در داستان روت و نعومی شده. Verse 20, we have a lot of pronouns in this verse. I'm going to add the nouns to the pronouns. در آیه 20 نگاه میکنیم، اینجا کلی گفته ها وجود داره و من میخوام که اینها رو با همدیگه بررسی بکنیم. So she says, may he, that's Boaz, be blessed by the Lord. افعالی که اینجا وجود داره، ضمیرهایی که وجود داره جالب هست. نعومی به عروسش میگه مبارک باد او، که این او اشاره به کیست؟ به بوعز. Because the Lord has not forsaken the living, that's Naomi and Ruth.
زیرا که از جانب خداوندی که محبت خود را نسبت به زندگان، پس نعومی و روت هست، nor the dead, which is Elimelech and his 2 sons. و مردگان که الیملک و 2 پسرش هست. And did you notice in verse 20 the word chesed has appeared once again? و میبینیم که در این آیه 20 اون کلمه خسد یک بار دیگه ظاهر میشه. You know, it's interesting, if you look back in verse 3, the author writes the story that we're watching unfold in a way that's really neutral. اگر برگردید به آیه 3 میبینیم که نویسنده خیلی تصویری که در آیه 3 نشون میده، کسانی که به کشتزار میرن و درو میکنن، یک تصویر خیلی نرمالی هست، خیلی طبیعی هست. So if you go back to verse 3, it says that Ruth happened to come to the part of the field belonging to Boaz. در قسمت دوم آیه 3 میگه از قضا روت به قسمتی از کشتزار در آمد که متعلق به بوعز است. And this is the same with Boaz. Boaz happens to be in the field that day and notice Ruth. همین اتفاق مشابه برای بوعز هم میفته. از قضا بوعز هم اون روز به این مزرعه خودش و کشتزار خودش سر میزنه. So the way it's written is it looks very normal on the outside, but it's, interestingly enough, it's Naomi that notices the hand of God behind the scenes making this connection happen. وقتی که این آیات رو مطالعه میکنیم در ظاهر به نظر خیلی ممکنه که طبیعی و نرمال هست این اتفاقات که حالا از قضا روت رفت به مزرعه بوعز، اون روز بوعز هم دست بر قضا به کشتزار خودش سر میزد، ولی جالب هست این خیلی که نعومی اون شخصی هست که دست خدا رو تشخیص میده در پس همه این اتفاقات. So she is the one filled with hope. پس نعومی کسی هستش که دوباره لبریز از امید میشه. Just as Boaz has shown kindness, she sees that God is showing kindness. فقط چون بوعز رحمت و مهربانی خودش رو آشکار کرده، برای نعومی این به منزله این هست که خدا محبت و رحمت خودش رو آشکار کرده. So in verse 20 we're introduced to another very important theological word. بنابراین دوباره در آیه 20 از باب 2 به یکی از کلمات خیلی مهم الهیاتی میرسیم. It's the word redeemer, or in English kinsman redeemer. در این آیه این کلمه ولی هست. نعومی میگه که بوعز از ولیهای ما هست. It's a technical term connected to family law. این یک کلمه هست که از لحاظ تکنیکی به قوانین خانوادگی ربط پیدا میکنه. The kinsman or the redeemer is responsible for the economic position of his family when there is a crisis. ولی کسی هست که در خانواده جایگاهی رو داره که زمانی که بحران‌های اقتصادی در خانواده رخ میده، ولی اون کسی هستش که از اون افراد محافظت و مراقبت میکنه. Now the Hebrew word here is the word goel. کلمه عبری برای ولی کلمه گوئل هست. And there are 5 ways the goel performs his duty in the Bible. در 5 طریق هست که این کلمه گوئل وظیفه خودش رو در کتاب مقدس آشکار میکنه. First, the goel's responsibility was to make sure that the hereditary property of the family never leaves the clan or the tribe. اولین وظیفه ولی این بود که مطمئن بشه مایملک خانوادگی، زمین‌ها و دارایی‌ها از دست اون قبیله و از دست اون خانواده خارج نمیشه. And that's found in Leviticus chapter 25 verses 25 through 30. از باب 25 لاویان آیات 25 تا 30 شما این رو میتونید پیدا کنید. Secondly, دوم، a goel buys back family members who sold themselves into slavery in the middle of a financial crisis. اگر که در وسط مشکلات اقتصادی و بحران‌های اقتصادی یک خانواده
افرادی از این خانواده به بردگی و اسارت فروخته بشن، نقش ولی هست که اونها رو بازخرید بکنه. That's found in Leviticus chapter 27, 47 through 55. در لاویان 27 47 تا 50 میتونید پیدا کنید. Number 3. The Goel's job شماره 3 was to execute judgment against the murder of a family member. کار ولی این بودش که انتقام بگیره از کسانی که در واقع به عدالت بیاره کسانی رو که اعضای خانواده او رو به قتل رسوندن. That's found in Numbers chapter 35 verse 12 and then verses 19 through 27. در کتاب اعداد Numbers 35 اعداد 35 verse 12 آیات and 12 then 19 through 27. و همینطور 19 تا 27 میتونید پیدا کنید. The Goel also received payment for a crime against a dead relative. همینطور اون چرا که ما بهش دیه میگیم در زبان فارسی، وقتی که یه نفر کشته میشه و بهای نقدی باید پرداخت بشه، ولی خانواده کسی بود که اون بها و اون دیه رو دریافت میکرد. That's in Numbers chapter 5 verse 8. در اعداد باب 5 آیه 8 این هست. Number 5, شماره 5 justice in the face of a lawsuit against a family member. باید عدالت رو برقرار میکرد برای شخصی در خانواده که در حق او بی‌عدالتی روا شده. That's in Jeremiah 50 verse 34. در ارمیا 50:34 این رو میتونید مشاهده کنید. So overall, generally, the purpose of the Goel was to maintain wholeness and the completeness of the clan within the land. بنابراین به صورت کلی و در کنار هم وظیفه و نقش عمومی و جامع این ولی این بود که اون یک پارچگی و اتحاد رو در خانواده خودش حفظ کنه و اجازه نده که چیزی اینجا خدشه وارد کنه یا از دست بره. And his responsibilities went from those who were living, family members who were living, but it also included responsibilities for family members even after they had died. و موضوع جالب این هست که وظیفه و مسئولیت این ولی گوئل فقط در قبال افراد و اعضا کسانی که در قید حیات هستن در خانواده نبود، بلکه برای اونهایی که فوت کرده بودن از اعضای خانواده ایشون هم مسئولیت داشت که اموال اونها رو همچنان حفظ بکنه. So this is what Naomi has in mind when she hears the name Boaz. پس وقتی که نعومی کلمه بوعز و اسم بوعز رو از عروسش روت میشنوه، این چیزی هست که نعومی در فکرش داره. Boaz can redeem, he can buy back the property on Elimelech's behalf. نعومی فکر میکنه بوعز به عنوان یک ولی خانوادگی کسی هست که میتونه مایملک الیملک رو که از دست رفته دوباره بازخرید بکنه برای اونها. So Boaz would purchase the property with his own money, but it would not be his land. بنابراین بوعز باید پول زمینی رو پرداخت کنه و بازخرید کنه که برای خود شخص او نخواهد بود. It would be Elimelech's land, and the produce, whatever that land produced, would benefit Naomi and Ruth. اون زمین و اون مایملک مال الیملک و خانواده او باقی ماندگان خواهد بود و هر آنچه که در این زمین کاشته میشه و به ثمر میرسه تمامی اون از آن نعومی و رود خواهد بود. Well, this is very important for their immediate problem of eating and their immediate problem of survival. برای اون نیاز ضروری به خوراک و همینطور نجات از گرسنگی واقعا این موضوع خیلی مهمی بود. In verse 21, در آیه 21 we see again that it is Ruth, the Moabite, the outsider, that has an opportunity to do more than just glean from someone else's fields. در آیه 21 دوباره این کلمه استفاده میشه، روت موآبی، روت غریبه، کسی که بهش گفته میشه که بیا و از پی خادمین خانگی بوعز خوشه چینی کن. So even more from an outside coming in, she could work
the land of her own family. بنابراین این خیلی بیشتر از کار کردن در کشتزار بوعز خواهد بود. به نظر میرسه که وضعیت طوری پیش خواهد رفت که اونها میتونن روی زمین و مایملک خودشون کار کنن. So Ruth is reminded of another important point of getting both provision and protection from only Boaz. بنابراین روت هم اون احتیاجاتش مهیا میشه و هم مورد محافظت قرار میگیره و هر دو اینها از جانب شخص بوعز برای اتفاق خواهد افتاد. Their relationship is secure until the harvest is over. رابطه اونها در محافظت و در مهیا کردن در امنیت خواهد بود تا زمانی که فصل درو پایان بگیره. But there's no real plan after the harvest. و برنامه‌ای حالا برای بعد از زمان درو هنوز وجود نداره. But this year they will survive. اما برای امسال حداقل اونها از گرسنگی نجات خواهند یافت. And this is the plan, it seems, or at least the way it's written, is this is the plan for the next foreseeable future that they're going to live there, live off the land until they're able to figure out a way to redeem the land from Boaz. به نظر میرسه تا آخر آیه 23 که مطالعه میکنیم برای روت و نعومی این برنامه مناسبی هست. میگن حالا فعلا امسال تا پایان فصل درو برنامه ما به همین صورت پیش خواهد رفت. در مزرعه و کشتزار بوعز خوشه چینی خواهیم کرد، نیازهای ما برطرف خواهد شد تا حالا بعد فکر بکنیم ببینیم چطور میتونیم وارد روندی بشیم که مایملک خود ما به ما برگردونده بشه. So when chapter 2 finishes and the beginning of chapter 3, there's some period of time that has gone by. بنابراین با پایان باب 2 و آغاز باب 3 بین این دو آیه از آخر باب 2 و اول باب 3 گویا یک فاصله زمانی وجود داره که پیش رفته. And there's no real movement from anyone on any kind of plan. و هیچ حرکتی از هیچ کس و هیچ برنامه خاصی اونجا وجود نداره به نظر. Naomi is at home, Ruth is in the field gathering every day for her and Naomi. Boaz is managing his farms, and everybody has kind of settled into a life routine. بنابراین نعومی توی خونه هست، کارهای خونه رو انجام میده. روت هر روز به کشتزار بوعز میره، اونجا خوشه چینی میکنه. بوعز هر روز کشتزار خودش رو مدیریت میکنه. خادمین، کنیزان اونجا مشغول کار هستن. گویا به نظر میرسه که این تبدیل به یک برنامه روزانه منظم شده برای همه. So this is where we'll begin in chapter 3, beginning in verses 1 and 2. If you could read that, please. از باب 3 آیات 1 و 2 رو میخونم. روزی نعومی مادر شوهر روت وی را گفت دخترم آیا به جهت تو آسایش نجویم تا برایت نیکو شود؟ آیا بوعز که تو با کنیزانش بودی خویش ما نیست؟ اینک او امشب در خرمنگاه به پاک کردن جو مشغول خواهد بود. So for whatever reason, Naomi begins to push for Ruth to find a husband. And not just any husband, she wants Boaz. بنابراین به نظر میرسه که حالا بنا به هر دلیلی نعومی میخواد روت رو یه مقداری متمایل بکنه به این سمت که در فکر یک شوهر باشه و نه هر شوهری بلکه بوعز به عنوان شوهری هست در فکر نعومی. So Naomi waits and waits, and Boaz doesn't do anything, and Ruth doesn't do anything. So Naomi is going to take things into her hands. بنابراین نعومی روزها منتظر مونده. بوعز هیچ کار نمیکنه، روت هم هیچ کار نمیکنه و حالا انگار دیگه نعومی خسته شده و میخواد خودش کنترل این اوضاع رو به دست بگیره. First, she tells Ruth that Boaz will be at the place of winnowing. That's it's a top of a hill where you take your winnowing fork and you put it into the harvest and you throw it up, and the wind would blow away the chaff, and the grain was heavy would fall back onto the hill. در ابتدا نعومی به روت میگه که امشب بوعز در خرمنگاه به پاک کردن جو مشغول خواهد بود. این ایده این تصویر رو میده که اون شخص میره به خرمنگاه خودش با چنگک خودش میزنه توی محصولی که درو شده، اونها رو بالا میریزه. باد که میاد وقتی که این خاشاک رو با خودش میبره و محصول جو که سنگین‌تر است
روی زمین میریزه. So usually this would be in this harvest season, late May or early June. میشه گفت آخرای ماه می یا ابتدای ماه جون هست. The weather is drier. هوا خشکتر In هست. the evening times, the winds are a little less, they're a little easier to manage. و باد در غروب وقتی که شب میشه غروب میشه کنترلش راحت‌تر هست. And it's cooler. و خنک‌تر هم هست. Verses 3 through 5, please. آیات 3 تا 5. پس شستشو کرده به خود عطر بزن و جامه‌ات را در بر کرده به خرمنگاه برو، اما تا آن مرد از خوردن و نوشیدن فارغ نشده خود را به او نشناسان. وقتی او دراز میکشد جایگاه خوابش را نشان کن، سپس برو و پوشش پایش را کنار بزن و همانجا دراز بکش و او به تو خواهد گفت که چه بکنی. رود پاسخ داد هر آنچه گفتی خواهم کرد. So here's the plan. برنامه این هست. Number 1, شماره 1 take a bath. حمام کن. Now, I don't care what culture you're in. That's good advice. مهم نیست حالا در چه فرهنگی هستیم، این پیشنهاد خیلی خوبی هست. Number 2, شماره 2 put on perfume. عطر بزن. Again, it's good advice. دوباره این یه مشورت خیلی خوب است. Number 3, put on a dress. شماره 3 لباس خودت رو بپوش، جامه‌ت رو The بپوش. word she uses here in Hebrew is simla, and it's the cover. It's the one that covers the entire body except for the head. جامه‌ت را در بر کن، اون کلمه عبری سیملا مربوط به نوعی پوشش و لباس هست که تمام بدن رو میپوشونه به جز سر رو. Exodus 22 tells us that the simla is what was used for poor people to serve as a blanket. در خروج باب 22 میگه این جنسی از لباس بود که به مردم فقیر و تهیدست کمک میکرد، به جای پتو ازش استفاده میکردن. But I think there's something else going on here, something more. ولی من فکر میکنم یه چیز بیشتر و دیگری همینجا اتفاق داره میفته. I think she's advising Ruth to dress like someone who is not in mourning over the death of their husband. به نظر میرسه که نعومی داره به روت میگه طوری بپوش، لباس خودت رو در بر کن که شبیه کسی بشی که هنوز در فقدان از دست دادن شوهرش و مرگ شوهرش هست، در اون غم هست. In other words, I think Ruth, her dress and the way she looked on the outside was sending a message to Boaz that she wasn't interested in any kind of romance. She was still still connected to the past. بنابراین این نوع جامه‌ای که نعومی به روت میگه بپوش، به نظر میرسه که همون ظاهر و همون پوشش نوعی پیغام رو به بوعز خواهد فرستاد که روت هیچ اشتیاقی به مرد دیگری نداره، بلکه هنوز در غم و یا در فکر شوهر پیشین خودش هست. I think the advice is, Ruth, it's time to look interested. به نظر میرسه که نعومی داره پیشنهاد میده به روت، ببین روت زمانش رسیده که یه مقدار جذابتر به نظر بیای. Maybe Boaz wasn't the problem. Maybe Ruth was the problem. ممکنه که بوعز مشکل داستان نبوده، شاید روت و شکل پوششش که غم مرگ شوهر رو همیشه نشون میداده مشکل داستان بوده. And then her last part of the plan was meet him at night. و در قسمت آخر نقشه نعومی به روت میگه شب برو رو ملاقات کن. Bethlehem was a walled city, a city with walls. بتلهم شهری بودش که با دیوارها محصور شده بود. So at night, people would come into the safety of the city. بنابراین در هنگام شب و تاریکی مردم به امنیت داخلی شهر وارد می شدن. But during the times of harvest, Boaz was more concerned about his crop's safety than his own. اما در زمان دروی محصول نگرانی بوعز بیشتر برای محصول و درآمدش هست تا برای شخص خودش. So that night he goes up to the top of the hill to watch over his harvest. بنابراین اون شب بوعز به خرمنگاه خودش میره تا از محصولش مراقبت کنه. He would eat, he would drink a little bit of wine until he was relaxed. خواهد خورد، غذا میخوره، مقداری شراب خواهد نوشید تا اونجایی که یه مقدار
ریلکس بشه، راحت بشه. The cool weather blowing over the hill would خنکای make it باد very easy to روی اون sleep. تپه به صورتش میخوره، خیلی راحت میشه خوابید. And Ruth was to wait in the shadows until she was sure that he was asleep. و روت باید در سایه ها و در تاریکی باقی میماند تا وقتی که مطمئن بشه که بوعز به خواب رفت. Then she would uncover his feet and then run over and lay down. و بعد میومد پوشش روی پای بوعز رو کنار میزد و بعد میرفت دوباره عقب‌تر. Now, nothing inappropriate is going on here. و هیچ اتفاقی اینجا نخواهد افتاد. She moves his blanket so he would awake. پتو رو کنار میزنه ممکنه که بیدار بشه. And once he was awake, he would know what to do next. و وقتی که او بیدار میشه به خاطر خنکایی که به پاش میخوره در نبودن این پتو، او خواهد گفت که روت چه کنه. It's a big risk. ریسک خیلی بالایی اینجا وجود داره. Boaz could have rejected her. بوعز میتونه او رو رد بکنه. Or maybe he would have misunderstood what she was trying to do. ممکنه دچار سوء تفاهم بشه بوعز که روت داری چی کار میکنی. And then he would have rejected her because of the misunderstanding. و میتونست به خاطر این سوء تفاهم روت رو رد بکنه. Or maybe he would think that it was a sexual kind of thing and maybe he would try to take her inappropriately. You don't know. و ممکن هست که بوعز فکر میکرد حالا شراب هم خورده، خوابیده، فکر میکرد اینجا یک اتفاق جنسی در حال رخ دادن هست، ممکن به یک شکل غیر صحیحی روت رو بگیره. There are a lot of issues going on, a lot of things that they couldn't know. خیلی چیزها، خیلی مشکلات اینجا میتونه وجود داشته باشه و درست درک و فهمیده نشه. And she's the one making the first move for marriage. و در واقع روت با این حرکت کسی است که اولین قدم رو برای ازدواج برمی‌داره. Which is not really appropriate in their culture. که در فرهنگ اونها چیز صحیح به حساب نمیاد. And there's also a big age difference between Boaz and Ruth. Boaz being older and Ruth being younger. تفاوت سنی بین بوعز و روت هم خیلی زیاده، کاملا مشهود دیده میشه فاصله سنی بین بوعز و روت. And of course, she's a field worker and he's a landowner. و همینطور روت که جزو کنیزان هست و در مزرعه و خرمنگاه کار میکنه، بوعز که صاحب و ارباب هست. Of course, the biggest challenge is that he's an Israelite and she's an outsider, a foreigner. و مهمتر از همه بزرگترین مشکل در این داستان، بوعز یک اسرائیلی هست و روت موآبی یک غریبه. So